دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. وارد اتاق که شدیم، شازده سری در رو بست و به من حتی مجال حرف زدن نداد و رو به عفت با عصبانیت گفت: کی بهت نامه داد بدی به خانم؟ نامه کجاست؟ عفت وحشت زده به شازده زل زد و حتی از ترس نمیتونست پلک بزنه که شازده ادامه داد: حرف بزن زن، تو ندادم وسط حیات همین عمارت فلکت کنن. از شدت ترس اشهدمو خونده بودم و میدونستم الان که عفت بگه نامه رو از بین برده. اون وقت من چطور میتونستم ثابت کنم حرفامو؟ عفت به من و من افتاد و گفت: به خدا خدمتکار علی آقا نامه رو به من دادن و گفتم بدم به خانم. خدا رو شکر میکردم که حداقل این حرفمون با هم یکی بود و اون هم حرف منو به شازده تحویل داده بود. شازده قدمی به سمتش برداشت و فریاد زد: نامه کجاست؟ زود باش بدش به من. اشکم جاری شده بود. الان بود که میگفت نامه رو از بین بردم و شازده توی همین اتاق منو دفن میکرد، چون فکر میکرد بهش دروغ گفتم. عفت لب باز کرد و گفت: آقا جان، به خدا میدونم که اون خدمه بهم گفته بود که نامه رو از بین ببرم. خانم جانم همینو به من گفت. اما شرمنده‌تونم. من از ترس اینکه یه وقتی برای خانم اتفاقی نیفته گفتم نگهش دارم. تو رو خدا منو ببخشید. من بی‌سوادم. نمیدونم چی توش نوشته. اما گفتم نگهش دارم که اگه خدای نکرده خبری از خانم نشد بسپرمش دست آقا باقر، چون خانم بعد از خوندن این نامه از عمارت رفتن. با این حرف عفت انگار دنیا رو به من دادن و خوشحال بودم که خدمتکار عاقلی مثل عفت داشتم، چون با این کار جون منو نجات میداد. چشمای شازده از این حرف برقی زدن و از عفت خواست نامه رو بهش بده. عفت با پاهای لرزون به سمت در رفت که شازده فریاد زد: اگه کلکی تو کارت باشه زنده به گورت میکنم زن. عفت در رو باز کرد و گفت: آقا به خدا من دروغ نمیگم بهتون. به جان بچه‌م زود برمیگردم. عفت از اتاق بیرون رفت و بعد از دقایقی برگشت و نامه رو که زیر چارقدش قایم کرده بود به سمت شازده گرفت و اون لحظه انگار دنیا رو به من داده بودن. شازده نامه رو از دستای لرزون عفت گرفت و بدون فوت وقت اونو باز کرد و با خوندنش هر لحظه چهرش کبود و کبوتر میشد. داشتم سکته میکردم از ترس. نمیدونستم چرا شازده همچین حالی داشت. توقع داشتم به خاطر راستگویی من خوشحال میشد. عفت سرشو پایین انداخته بود و حرفی نمیزد جز نفسای پر از حرص شازده. به خاطر خوندن نامه هیچ صدایی تو اتاق نمیومد. من که به خاطر تغییر رنگ چهره شازده ترسیده بودم، یه فکرایی تو سرم افتاده بود. میدونستم یه کاسه زیر نیم کاسه است که اگه نبود خسرو اونجور راحت بی خیال ما نمیشد. اما جرأت نداشتم حرفی بزنم. شازده نامه رو که خوند با عصبانیت، در حالی که دندوناشو روی هم فشار میداد، نامه رو تو صورت من پرت کرد. مات و مبهوت نگاش میکردم. خواستم لب باز کنم که حرف بزنم، اما مجال نداد و کمربندشو باز کرد و برای اولین بار دست رو من بلند کرد و تا جایی که میخوردم منو کتک زد. حتی به هم مجال نمیداد که بفهمم چه خبره یا نامه رو بخونم. هرچی التماسش میکردم که نزنه، اما انگار نمیشنید. اشک میریختم و ازش میخواستم به هم رحم کنه، به حرفام گوش بده، اما اون انگار اصلا دیگه گوشش هیچ چیزی رو نمیشنید. انگار دیگه قلبش از سنگ شده بود که این همه التماس و زجه های منو نمیشنید. اصلا نمیدونستم چرا این کارو با منی که مدعی بود عاشقمه میکرد. هیچ وقت فکر نمیکردم شازده همچین بلایی سرم بیاره. دستمو جلوی صورتم حائل کرده بودم که حداقل به صورتم نخوره و نمیدونستم به کدوم گناه مستحق چنین عذابیم. فکر میکردم حتما به خاطر اعتمادی که کردم و باعث شدم خسرو اون حرفا رو بهش بزنه داره اینطور کتکم میزنه. فکر میکردم به خاطر اینکه غرورش پیش خسرو خورد شده من مستحق همچین تنبیهی بودم. دیگه نفسم بالا نمیومد که بخوام التماس کنم. شازده که دید تو خودم جمع شدم و التماس نمی‌کنم، بالاخره دست از کتک زدن برداشت و گفت: مروارید، هیچ وقت نمیبخشمت. سعی کردم از روی زمین بلند شم و بشینم، اما نمیتونستم. با اشاره شازده عفت به کمکم اومد و بلندم کرد. شازده فریاد زد: واسه من مظلوم نمایی نکن. ثبات که داری، بردار اون نامه کذایی رو بخون. ببین چه به روز من آوردی مروارید. به خدا زندت نمیذارم. این بود جواب عشق پاکی که من بهت داشتم. این بود جواب اعتماد من. اونقدر حالم بد بود که نتونستم نامه‌ای رو که چند قدم فقط با هم فاصله داشت و بردارم. عفت خم شد و نامه رو به دستم سپرد. با دستانی لرزون و چشمایی که از شدت گریه به زور باز می‌شدن، نامه رو گرفتم و شروع به خوندن کردم. و از اون چیزی که می‌خوندم داشتم شاخ در می‌آوردم. تو نامه نوشته شده بود که: مروارید عزیزم، عشق قدیمی من. دورا دور متوجه شدم از شازده و این عمارت منحوس خسته شدی
و دیگه طاقت زندگی تو اونجا رو نداری. پس اگر دنبال راهی هستی برای نجات، به آدرسی که تو اون نامه نوشتم بیا تا نجاتت بدم و با هم بریم به یه جای دور که دست شازده بهت نرسه. عاشق و دلخسته ی همیشگی تو، خسرو. با خوندن نامه دنیا رو سرم خراب شده بود. از همخونه خودم و فامیل خودم اینطور ضربه خورده بودم. دیگه به کی میشد اعتماد کرد؟ خدایا، من چقدر تنها و بیکس بودم. شازده با خوندن این نامه و شواهدی که بر علیه من بود، محال بود دیگه حرفمو باور کنه. چقدر اون لحظه دلم میخواست برادرام کنارم بودن و حساب خسرو رو کف دستش میذاشتن. اما نه، اونا هم اگه این نامه رو میخوندن محال بود حرف منو باور کنن. به پهنای صورت اشک میریختم. شوهرم بهم اعتماد نداشت. اون قدم کتک خورده بودم که نداشتم حرکت کنم و از خودم دفاع کنم. شازده با عصبانیت بهم خیره شد. چی شد پس؟ تو که میگفتی تو نامه نوشته من تیر خوردم. این نامه که یه نامه عاشقانه است. و دوباره کمربندش رو دور مچش پیچید و در حالی که به سمتم برای کتک زدن دوباره خم میشد گفت: حالا دیگه به من دروغ میگی؟ آبرو برام نذاشتی مروارید. خسته شده بودی میگفتی میفرستادمت، گورتو گم میکردی میرفتی خونه پدرت. چرا با آبروم بازی کردی؟ و دوباره شروع کرد منو به باد کتک گرفتن. و منم فقط با حالت ناتوان لب میزدم و میگفتم: نامه‌ای که به من دادن این نبود. به خدا راست میگم شازده. اما اون با این حرفم عصبانی تر شده بود و محکم‌تر ضربه ها رو میزد. دیگه توانی برام باقی نمونده بود و فقط تونستم بگم: خدمتکار علی آقا، اون نامه رو آورده بود. شازده انگار از شنیدن این حرف یه دفعه یادش به چیزی افتاده باشه، دست از کتک زدن من برداشت و به سمت عفت رفت و گفت: بگو تو این نامه چی نوشته بود؟ عفت با وحشت در حالی که منو منو کرد گفت: من که گفتم جناب شازده، من سواد ندارم. شازده فریاد کشید سرش: همین یه نامه بود؟ نامه دیگه‌ای بهت ندادن؟ نه جناب شازده، همین نامه بود. دلم از دستش خون بود، اما نمیتونستم حرکتی کنم و از خودم دفاع کنم. دلم میخواست اون لحظه میتونستم عفتو با دستای خودم خفه کنم. چطور میتونست اینقدر راحت دروغ بگه؟ آخه وقاحت تا کجا؟ همینطور که داشتم به عفت نگاه میکردم احساس کردم چشمام داره سیاهی میره. دستم و سمت شازده دراز کردم و گفتم: شازده، نفسم بالا نمیاد، دارم میمیرم. شازده با بیرحمی تموم کمربندش رو به دستم زد و گفت: به جهنم، زن خیانتکاری مثل تو همون بهتر که نفسش ببره. چقدر از شنیدن این جملات از زبونش دلم شکست. اصلا فکرشو نمی کردم شازده همچین حرفایی رو یه روزی به من بزنه، اونم جلوی عفتی که باعث و بانی این اتفاق برای من بود. عفت که حال منو دید به شازده التماس میکرد که طبیب خبر کنه، اما شازده زیر بار نمیرفت. از درد مثل مار تو خودم میپیچیدم و دیگه توان حرف زدن نداشتم. و تو همون حال شنیدم که شازده بی تفاوت من به عفت گفت: یالا زنی که، پاشو باید با هم بریم منزل علی آقا. باید اون خدمتکارو به من نشون بدی. میفرستم یکی رو هم بیارم بالا سر این زن. چقدر راحت از مروارید بانوی عمارت شازده تبدیل شده بودم به این زن. تو خودم میپیچیدم و اشک میریختم. و لحظاتی بعد نفهمیدم چی شد که دنیا جلوی چشمم کامل تیره و تار شد و جون از تنم رفت. چشمامو میخواستم باز کنم، اما روی پلکم انگار یه سنگ بزرگ گذاشته بودن که هرچی تلاش میکردم نمیتونستم. بدنم به شدت درد میکرد. کم کم داشتم به موقعیتم پی میبردم. به زور چشمامو باز کردم و فقط سقفو میدیدم که اصلا شبیه سقف اتاقم نبود. به هر سختی بود خودمو تکون دادم و به سمت دیگه‌ای غلتیدم و با دیدن یه سری وسایل کهنه و صندلیای شکسته متوجه شدم توی انبارم و آه از نهادم بلند شد. پس شازده بعد از اون جریان منو اینجا حبس کرده بود. سعی می‌کردم بلند شم اما نمیتونستم. مچ دستم درد وحشتناکی داشت. مچ پام هم همینطور. دستمو بلند کردم و متوجه شدم با دستمالی بسته شده. میخواستم تکونش بدم اما نمیتونستم. حدس میزدم که بر اثر کتکا ضربه دیده. بوی تخم مرغ و زردچوبه به مشامم میخورد. به دستم که دوباره نگاه کردم فهمیدم مچ دستمو زماد مالیدن. پس حتما ضربه جدی بوده. با دیدن موقعیتم به این نتیجه رسیدم که اوضاع خیلی وخیمه و شازده حرفمو باور نکرده و حتما خدمتکار علی آقا هم مثل عفت دروغ گفته. تا قبل از این امید داشتم نجات پیدا کنم، اما حالا با دیدن خودم توی انبار متروکه ته باغ عمارت فهمیدم که هیچ راه نجاتی ندارم. به هر سختی بود سعی می‌کردم بلند شم که یهو در انبار باز شد و کسی وارد شد. صبر کردم نزدیک بیاد تا ببینم کیه که یهو صدای گریه‌هاشو شنیدم. ساره بود. چقدر اون لحظه بهش احتیاج داشتم. نزدیکم اومد و سلامی کرد و دوباره شروع کرد گریه کردن. توان حرف زدن نداشتم. فقط تنها جمله‌ای که تونستم بگم این بود که شازده حرف منو باور نکرد.
ساره بدون هیچ حرفی شروع کرد به زماد مالیدن روی زخمام. بعدم از شربتی توی قاشق ریخت و خواست بده بخورم. اولش نمیخواستم بخورم، اما بعد که یاد بچه‌هام افتادم تصمیم گرفتم داروها رو مصرف کنم بلکه قوی بشم و از اینجا زنده برم بیرون تا بتونم از بچه‌ها مراقبت کنم. ساره اشکشو پاک کرد و در حالی که پارچه‌ای که دور مچم بسته شده بود و باز می‌کرد گفت: خانم جان، الهی بمیرم براتون. انگار همه دنیا دست به یکی کردن که همه چیز علیه شما باشه. رومسیا که این چیزا رو میگم خانم جان. شازده‌ام کردن که هیچ کسی نیاد اینجا و فعلا اینجا باشی تا تکلیفتون معلوم بشه. منم اونقدر التماسشون کردم و به پاشون افتادم تا اجازه دادم برای رسیدگی به شما فقط روزی یه بار اینجا بیام. 2 روزه که الان افتادید اینجا. پشت در انبارم یه نفر رو گذاشتن تا مراقب رفت و آمدا باشه. دلم از این همه بیرحمی و زود باوری شازده گرفته بود. با بغض به ساره گفتم: لحظه آخر که شازده تو اتاقم بود متوجه شدم که برای دیدن خدمتکار علی آقا با عفت راهی شدن. خبر نداری چی شد؟ ساره که زماد جدید روی دستم مالیده بود و در حال بستن پارچه تمیزی دور اون بود گفت: چی بگم خانم جان؟ با عفت رفتن اونجا و مشخصات خدمتکار رو دادن. علی آقا هم گفته این خدمتکار من بوده، اما از همون شب ظاهرا ناپدید شده و دیگه هیچ خبری ازش ندارن. با شنیدن حرفای ساره به سقف خیره شدم و نمیدونستم آیندم چی میشه و چه اتفاقی قراره برام بیفته. اما من واقعا بیگناه بودم و به خاطر همین بیگناهیم هیچ وقت دیگه شازده برامون شازده قبل نمیشد و نمیتونستم ببخشمش. عفت رو هم نمیتونستم ببخشم. اونقدر ازش دل شکسته بودم که فقط خدا میدونست و بس. دیگه ادامه حرفای ساره رو هم در مورد پیگیریای شازده برای فهمیدن صحت حرفای خودم رو نمیشنیدم. یعنی اصلا دیگه اهمیتی نداشت. من هر کاری میکردم به شازده ثابت نمیشد که نمیشد. چقدر به خودم لعنت میفرستادم که چرا اون نامه رو توی لباسم قایم نکردم و با خودم ببرم. اصلا چرا به عفت اعتماد کردم؟ و حالا دیگه مطمئن بودم که عفت دست نشونده ماه سلطانه، چون فقط اون بود که میتونست اینجوری با من دشمنی کنه. خسرو همونقدر پس فطرت بود که واقعا با هم جور در می اومدن. ساره تو اون مدت همش ازم میخواست به فکر چاره باشم و ازم میخواست بهش رضایت بدم تا به برادرام خبر بده، ولی این امکان نداشت. مطمئن بودم با اون نامه برادرام هم حرفمو باور نکرده و حتی توف توی صورتم مینداختن و اون وسط شاید کمی سهن حرفمو باور میکرد که اونم به تنهایی از عهده شازده بر نمی اومد. توی اون روزا من خیلی بی پناه بودم و تمام پناهم خدا بود و همه چیزو به دست خودش سپرده بودم تا بهم کمک کنه و بتونم حرفامو ثابت کنم. یاد شازده و کارایی که این روزا با من کرده بود آتیش به جونم میزد. اون حق نداشت با منی که ادعای دوست داشتنش میشد این کارو بکنه، حتی اگه مقصرم بودم. هیچ وقت فکر نمی‌کردم شازده‌ای که دم از عاشقی و اعتماد کامل به من میزد اینجوری به راحتی منو متهم به خیانت کنه. چند روزی به همین منوال گذشت و ساره به بهونه بررسی زخم و دادن دارو گاهی بهم سر میزد، گاهی هم خدمه دیگه می اومدن. دلم برای بچه‌هام یه سره شده بود و نمیدونستم شازده چه برنامه‌ای برام داره و میخواد باهام چیکار کنه. فقط هر یکی 2 روز یه بار شلاق به دست می اومد و با تهدید ازم میخواست حرف بزنم و بگم چرا باهاش این کارو کردم و چرا خیانت کردم. اما من دیگه حرفی برای گفتن نداشتم. 1-2 بار هر آنچه که بر من گذشته بود و بهش گفتم، اما وقتی دیدم اصلا باور نمیکنه که من بهش خیانت نکردم دیگه بی خیالش شدم و فقط سکوت میکردم. شازده هم دیگه منو کتک نمیزد و فقط هر روز میومد و با شلاق منو تهدید میکرد و ازم میخواست حرف بزنم و اعتراف کنم و بهش ثابت کنم. چقدر برام غریبه شده بود. دیگه نمیشناختمش. اونقدر برام غریبه بود که حتی به خودم اجازه نمیدادم ازش بخوام که با هم منطقی حرف بزنیم و بهش بگم که بیگناهم، چون اون منطق حالیش نمیشد. تقریباً 2 هفته از اون شب شوم میگذشت و من همچنان تو انباری زندونی بودم. از خودم بدم میومد. دلم میخواست برم حمام، اما هر بار که از شازده میخواستم که بهم اجازه بده تا به حمام برم با عصبانیت و بی هیچ حرفی از انباری بیرون میزد. از زیر زبون ساره هم به زور راجع به ماه سلطان حرف کشیده بودم و متوجه شده بودم که تو این مدت خیلی زیاد به اتاق پدرش رفت و آمد داره. هرچند اونجوری که ساره میگفت شازده بهش اهمیتی نمیداده. اوضاع عمارتم زیاد خوب نبود و پشت سر من پچ‌پچ‌هایی شنیده میشد، اما دیگه هیچ چیزی برای من اهمیت نداشت. بالاخره خدای من بیگناهیمو به همه ثابت میکرد و من تو طول زندگیم کم سختی نکشیده بودم و به مو رسیده بود اما پاره نشده بود. اون شب هوا کاملا تاریک شده بود که در انبار محکم باز شد و شازده با یکی از خدمتکارای مرد وارد انبار شده. مرد گوشه ایستاد و با ترحم بهم چش دوخت و چقدر از بچگی من از این نوع نگاه متنفر بودم. شازده نزدیکم اومد و با فریاد گفت:
من اونقدر بی غیرت نشدم که بذارم کسی که باعث بی آبرویی من شده زنده بمونه. اونقدرم بی غیرت نیستم که کسی رو بیگناه تنبیه و مجازات کنم. تمام حرفایی که زده بودی رو پیگیری کردم. همه چیز بر علیه تو بود. برای فردا صبح آماده باش که میفرستمت پیش پدرت. قلبم از این حرف لحظه‌ای تند زد. اما بعدش لبخند به لبم اومد و با خیال اینکه از این زندگی جهنمی راحت میشم، نفس عمیقی کشیدم و زیر لب گفتم: چه بهتر. مرگ بهتر از این زندگیه. شسته با عقل نگاهی کرد و گفت: چیزی گفتی؟ سرمو به نشونه این حرفی تکون دادم. شازده خدمتکارشو مرخص کرد و در انبار رو بسته اومد مقابلم ایستاد. چند ثانیه خیره خیره بهم نگاه کرد. منم چشم دوختم به چشمایی که روزگاری مهربونیای تمام آدمای دنیا رو تو چشمای اون میدیدم. اما حالا دیگه اون برق و اون عشق تو چشماش دیده نمیشد. همونطور که بهش خیره بودم متوجه شدم قطره اشکی از چشماش جاری شده. دلم لرزید. با اینکه خیلی اعصابم داده بود و بیگناه مجازاتم میکرد، اما طاقت دیدن اشکاشو نداشتم. دو زانو مقابلم روی زمین نشست و با ناراحتی گفت: مروارید، چرا با من این کارو کردی؟ چرا آخه؟ فکر کردی خوشحالم که به این روز افتادی؟ آخه من آزارم به هیچ کس نمیرسه. چه برسه به کسی که عاشق. حرفشو خورد و سرشو پایین انداخت. اما تو کلامش سوز عجیبی بود. همونطور که سر به زیر داشت ادامه داد: بهم حق بده. من بی غیرت نیستم که کنار یه مرد نامحرم توی اون وضعیت و اون اتاق ببینم تو دم نزنم. اصلا از اونم بگذریم. از نامه نمیتونم بگذرم. درسته که باورت دارم، اما هرچی فکر میکنم میبینم همه چیز بر علیه توئه و این نامه نمیتونه یه دسیسه باشه. فقط بهم بگو چرا. بگو چرا با من همچین کاری کردی؟ من چی برات کم گذاشته بودم که رفتی با خاطرخواه قدیمیت؟ ادامه حرف شازده تبدیل شد به گریه. اون گریه میکرد و من تو خودم میسوختم. اما اونقدر ازش دلخور بودم که نمیتونستم حرفی بزنم. شازده اگر باورم داشت حرفای هیچ کسی رو باور نمیکرد، چه برسه به اینکه بخواد دنبال صحت این موضوع باشه. از کتکایی که بهم زده بودم اگه میگذشتم، از تهمتی که بهم زد و تیکه آخر حرفش که گفت با خاطرخواه قدیمیت، نمیتونستم بگذرم و ببخشمش. و هیچ جوری نمیتونستم بهش حق بدم که به خاطر غیرت این رفتار رو با من داشته باشه. اشکاشو سری پاک کرد و زور زد بهم و گفت: آبرومو بردی مروارید. با کتک ازت خواستم حرف بزنی، نزدی. یه مشت چرندیات تحویلم دادی. حالا هم با زبون خوش ازت میخوام حرف بزنی، اما هیچی نمیگی. فقط سکوت کردی. اما این سکوت برات گرون تموم میشه. این سکوت از نظر من مهر تأییدی میشه برای کاری که انجام دادی. شاید حق با شازده بود و من باید این سکوتو میشکستم. اما نه. من غرورم، عزت نفسم شکسته شده بود. من عفتم زیر سوال برده شده بود. دیگه نمیتونستم. و دیگه تقریباً از زندگی دل بریده بودم و دوست داشتم هرچه زودتر از شر این جریانات و این همه دسیسه خلاص بشم. با عصبانیت بلند شده در حالی که انگشت اشاره‌ش رو به سمت من به حالت تهدید گرفته بود گفت: خودت خواستی مروارید. یادت باشه بد کردی باهم. آبرومو بردی. میخوام باور نکنم حرفای پشت سر تو. میخوام چیزی رو که به چشم دیدم باور نکنم. اما این سکوتت مانع میشه. تو با این سکوت تمام عشق و علاقه منو نسبت به خودت از بین بردی. شازده حرفشو زد و خواست از در عمارت بیرون بره که صدای فریادی از بیرون اومد. صدای جیغ و فریاد یه زن بود که از تو حیاط عمارت به گوش میرسید. با اینکه با حیاط عمارت خیلی فاصله داشتیم، اما صدای جیغ و فریادش اونقدر از ته دل بود و بلند که تا اینجا هم میومد. دلم مثل سیر و سرکه میجوشید. میترسیدم نکنه برای بچه‌هام اتفاقی افتاده باشه. شازده بلافاصله از انبار بیرون رفت و من موندم و کلی فکر و خیال. بالاخره بعد از ساعتی در باز شد و یکی از خدمه داخل اومد. با دستپاچگی گفتم: بچه‌هام حالشون خوبه؟ تو رو خدا راستشو بگو. لبخندی زد و همونطور که میومد سمتم تا زماد روی بدنم بذاره گفت: نگران نباشید خانم جان، حالشون خوبه. این صدای جیغی هم که شنیدید. با نگرانی گفتم: صدای چی بود؟ بیچاره عفت خانم جان، بچهش همین چند دقیقه پیش در حال بازی بود که افتاد تو حوض و خفه شد. با وحشت به صورتش خیره شدم. چی میگفت؟ بچه عفت. یه لحظه یاد بچه‌های خودم افتادم و با ترس گفتم: بچه‌های من کجان الان؟ در حالی که شربتمو توی قاشق میریخت گفت: حالشون خوبه خانم جان، پیش سارن. اون موقع که این اتفاق افتاد بچه‌های شما تو اتاق بودن. حالا که کمی خیالم از بچه‌های خودم راحت شده بود از عفت پرسیدم. عفتی که بد جور دلمو شکونده بود. والا چی بگم خانم؟ یهو دیدیم صدای داد و فریاد و کمک خواستن عفت اومد و همه ریختن تو حیاط. بعدم باقر جنازه یه بچه رو از توی حوض آب بیرون کشید. میگفت داشته بازی میکرده. عفتم تو اتاق بچه‌های شما بوده. چی بگم خانم جان؟ اینم سرنوشت عفت و بچهش بوده دیگه. نمیشه کاریش کرد.
خدا انشالله به دلش صبر بده. چقدر دلم برای اون طفل معصوم میسوخت و یاد مهدخت خودم افتاده بودم و حالم خیلی بد شده بود. بعد از اون روز 1-2 روزی به همین منوال گذشت و اون خدمتکار جای ساره میومد به هم سر میزد و از حال و روز عفت که مثل دیوونه ها شده بود برام میگفت و از حدس و گمانایی که راجع به دختر عفت زده بود میگفت و همش میگفت این دسیسه بوده. اما آخه چه دسیسه‌ای؟ بعدم از ساره و بچه‌ها برام میگفت ساره برام پیغام آورده که به خاطر مراقبت چارچشمی از بچه‌ها دیگه حتی یه لحظه هم جرئت نمیکنه تنهاشون بذاره و واسه همین نمیتونه بیاد به هم سر بزنه. شاید همون 2-3 روز دیگه نیومده بود سرم بزنه. فقط توسط اون خدمه مرد برام پیغام فرستاده بود که به قول خودش به خاطر وضعیت ناآروم عمارت رسیدگی به وضعیت من و گذاشتن حقم کف دستم رو به تعویق انداخته. اون شب تو خودم از درد میپیچیدم که در انبار به شدت باز شد و قامت شازده رو دیدم. با دیدنش تپش قلبم بالا رفت. نزدیکم اومد و زل زد تو چشمام و گفت خدمتکارا رو خبر کردم بیان تا تکلیف رو یه سره کنم. حرف که نزدی. همه چیزم بر علیهته. پس خیانت بر من پوشیده نیست و تو رو به سزای عملت میرسونم. بدون هیچ حرفی سر زدم تو چشماش و با خودم به این فکر کردم که واقعا چطور میتونه حرف دیگرونو باور کنه اما حرف منو از تو نگاهم نخونه. اون چطور عاشقی بود که نگاه معشوقشو نمیخوند و سیل اشکم روونه شده بود و با آینده بچه‌هام بعد از خودم فکر میکردم. اما امان از نگاه شازده که دیگه نه برقی داشت و نه حسی داخلش دیده میشد. 2 چشم بی تفاوت بود که به من زل زده بودن و به عنوان گناهکار منو میدیدن. تو همین فکر و خیالا بودم و سکوت بینمون جاری بود که صدای فریاد عفت که با باقر التماس میکرد و میگفت میخواد شازده رو ببینه منو از فکر بیرون آورد. در انبار باز شد و عفت پرت شد داخل و پشت سرش باقر و 2 خدمه مرد دیگه وارد شدن. شازده به سمتش برگشت و با عصبانیت گفت چه خبرت زنی که؟ عزاداری که باش. چرا دیگه اینجوری میکنی؟ اصلا کی بهت اجازه داده بیای این سمت؟ عفت با اشک به پای شازده افتاد و گفت آقا جان اومدم تا دیر نشده با شما حرف بزنم. التماس میکنم به حرفام گوش بدید. این که عفت میگفت تا دیر نشده خودش به نظر من صحتی بود بر اون چیزی که من فکر میکردم که اون اجیر شده ی ماه سلطان و خسرو بود. قلبم از این فکر آتیش گرفت. شازده با عصبانیت شلاقشو به عفت زد که پای اونو رها کنه و با فریاد گفت زنک برو اینجور آویزون من نباش وگرنه میدم فلکت کنن. تو دیگه چه حرفی داری بزنی؟ شهادت تو که دادی پس دیگه برو. اما عفت همونجور که دستشو روی جای شلاق گذاشته بود و میمالید التماس میکرد که شازده بهش اجازه بده حرف بزنه. شازده که دید بیخیال نمیشه با عصبانیت گفت زود حرفتو بزن و برو. اونقدر وقت ندارم که پای اراجیفتو بشینم. عفت چشمی گفت و همونطور که روی زمین نشسته بود کمی عقب رفت و در حالی که سر به زیر داشت گفت آقا خانم جان بیگناهن. شازده کلافه تر از قبل فریاد زد و گفت منو مسخره کردی زنک دیوونه؟ یه روزی میای شهادت میدی که تمام حرفای پشت سرش راسته. یه روز میای میگی خانم بیگناهن. تو اصلا میفهمی چی میگی؟ عفت با حقیق گفت آقا جان به خدا منو تهدید کردن. با جون دخترم تهدیدم کردن که اگه باهاشون همکاری نکنم داغ دخترم رو روی دلم میذارن. شازده کلافه چنگی به موهاش زد و گفت زنی که تو که 20 روز بچه‌تو از دست دادی. اون وقت چرا الان دهن باز کردی؟ چرا همون روز نیومدی؟ فکر کردی من بچم که این چرندیات تو باور کنم؟ با حرف شازده گریه‌های عفت اوج گرفت و با همون حال ادامه داد به خدا تو این چند روز 1000 بار دلم میخواست بیام بگم اما حالا که بچم نبود قصد جون خودمو کرده بودن. قصد آبرومو داشتن. اما من هر طوری بود تونستم از دستشون قصر در برم. به خدا قسم بارها تهدیدم کردن و اگه ساره نبود و کمکم نمی‌کرد منم الان کنار دخترم زیر خروارها خاک خوابیده بودم. شایدم خاک بر سر شده بودم. اما آقا جان من دلم نمی اومد حالا که بچه‌مو از دست داده بودم خودمم بمیرم و به خاطر خطای من یک کسی دیگه‌ای هم جونش رو از دست بده. شازده با شنیدن این حرفا خیس برداشت سمتشو با زدن ضربه شلاق به دستش فریاد زد عفت اگه واضح حرف نزنی و ادعاتو ثابت نکنی خودم میفرستمت پیش دخترت. پس وقت نخر و بگو کی پشت این ماجراست. ثابت کن تو اون نامه راجع به تیر خوردن من حرف زده شده بود. عفت شرمگین و وحشت زده نگاهی به من انداخت و بالاخره شروع کرد به گفتن راستش آقا جان شاید برای شما عجیب و پیچیده بیاد ولی به روح دخترم قسم جز واقعیت نمیخوام چیزی رو بگم. میخوام اگه قرار بلایی سرم بیارن قبل از مرگم ناحقی که در حق خانم جان کردم و جبران کنم. من میدونم آه خانم جان منو گرفت که اینطور بچه‌مو از دست دادم.
به اینجای حرفش که رسید یهو زد زیر گریه. با شنیدن این حرف از زبون عفت دنیا رو سرم خراب شد. آخه چطور این به ذهنش رسیده بود که من آه کشیدم که بچه معصوم و بیگناه اون بره سینه قبرستون. من اگر دلم شکسته بود از دست خود عفت بود که مثل چشام بهش اعتماد داشتم، اما اون نمک خورده بود و نمکدون شکونده بود. من حتی این مدت آه هم پشت سرش نکشیده بودم و حالا با این حرفش عذاب وجدان سراغم اومده بود که نکنه واقعا خداوند جواب دل شکسته منو اینطور تو کاسه عفت گذاشته. حالم هر لحظه از فکرایی که تو سرم میچرخید داشت بدتر و بدتر میشد که عفت با تشر شازده خودشو جمع و جور کرد و گفت راستش آقا، خدمتکار علی آقا که اون شب اومده بود دنبال خانم غریبه نیستن. یعنی چطور بگم، به خدا شرمم میاد. سرشو پایین انداخت و با صدای ضعیفتری ادامه داد راستش اون شوهر منه، پدر بچم. اما قرار بود کسی این موضوع رو نفهمه. نوکر جماعت آقا هیچ پشتوانه‌ای نداره. اگه علی آقا میفهمید که اون زن و بچه داره از کار بیکار میشد، چون شرط ایشون این بود که خدمشون نباید مزدوج باشن. شوهر منم به خاطر پدر بیمارش و هزینه‌های سنگین درمانش مجبور بود شرایطو بپذیره و حرفی از ما نزنه. اما متاسفانه این وسط نمیدونم چطور و از کجا ماه سلطان خانم از رابطه بین ما با خبر شد و شروع کرد به تهدید. با شنیدن اسم ماه سلطان از زبون عفت آه از نهادم بلند شد. این دختر دست از سر من و زندگیم بر نمی داشت. بغضم ترکید و برای اولین بار تو زندگیم لب به نفرین باز کردم. با اینکه رودا به همیشه بهم گوش زد میکرد که هیچ وقت کسی رو نفرین نکنم، اما اون لحظه دیگه حالم دست خودم نبود. عفت از شدت گریه نفسش بالا نمی اومد. چند ثانیه‌ای طول کشید تا دوباره به خودش مسلط شد. منو به کشتن دخترم و اون شوهرمو میگم. اونو به بی‌آبرو کردن منو لو دادنش به علی آقا که زن و بچه داره و دروغ گفته. به خدا آقا جان، غلام علی به خاطر پدر پیر و بیمارش به اون کار نیاز داشت. بعدم به خدا من نمیدونستم قراره چه بلایی سر خانم بیاره. به خدا آقا، بدشانس‌تر از کلفت جماعت تو دنیا وجود نداره. نمیدونم چرا باید تو شهر به این بزرگی صاحب کار غلام علی دوست صمیمی شما از آب در میومد. خانم یه پولی به ما دادن تا صدامون در نیاد و مدام تهدیدمون میکردن که اگه حرفی بزنیم و باهاشون همکاری لازمو نکنیم، کارایی که گفته بودن و سرمون میارن. بعد از انجام کارم غلام علی رو فرستادم به یکی از شهرهای جنوبی، اما غلام علی قبل از رفتن به من پیغام داد که با اینکه نمیدونه قراره به کدوم شهر بره، اما هر طور شده از خودش بهم خبر میده. بر خاک دخترم، راست میگم آقا، نامه اولم دست غلام علیه، چون من اون شب نامه رو از بین نبردم. یعنی ماه سلطان خانم گفته بودن نامه رو بسوزونم، ولی من نامه رو از بین نبردم. خاکسترش رو توی کاسه نشون خانم دادم. خانومم چون حسابی ما رو تهدید کرده بودن و از طرفی هم میدونستم من سواد ندارم، ذره شک نکردن که من از محتویات نامه و نقشه اونا با خبرم که بخوام نگهش دارم یا بر علیهشون استفاده کنم. حقیقتش با اینکه از کل موضوع با خبر نبودیم، اما از روی نامه ها حد زده بودیم که ممکنه بلایی سر خانم بیاد. واسه همینم غلام علی به من گفته بود نامه رو نگه دارم. الانم دست خودشه. آقا جان، به خداوندی خدا قسم من مجبور شدم. تو رو خدا اول غلام علی رو پیدا کنید، بعد هر کسی رو خواستید مجازات کنید. میترسم قبل از شما بلایی سرش بیاره. شازده با چشمای به خون نشسته نگاش کرد و گفت از غلام علی تو این چند روز خبر نداری؟ عفت نگاهی شرمسار به من انداخت. بله آقا، بهم خبر دادن که کدوم شهره. آخه قرار بود من و دخترمم شبونه از اینجا فرار کنیم و بریم پیشش و بعدش هم با هم بریم به یه شهر دیگه. راستی آقا، غلام علی جنوب نرفتن. ماه سلطان خانم به خاطر ردگم کنی بهش دروغ گفتن و بعدم با یه نفر غلام علی رو راهی قزوین کردن. با این حرف عفت شازده قدمی به سمتش برداشت و با حالت تهدید بهش گفت وای به حالت عفت، وای که اگه دروغ گفته باشی زنده زنده پوستتو میکنم. نه آقا، من دروغ نمیگم. فقط شما رو به جون بچه هاتون نذارید ماه سلطان خانم بفهمن. درسته بچه‌م مرده و دیگه چیزی واسه از دست دادن ندارم، اما میترسم با آبرون بازی کنن یا یه وقت بلایی سر غلام علی بیارن. به خدا پدر پیرش جز اون کسی رو نداره. از حرفایی که شنیده بودم مغزم تیر میکشید. میدونستم ماه سلطان آدم درستی نیست، اما دیگه فکر نمی‌کردم تا این حد ذات و خوی شیطانی داشته باشه. شازده که مشخص بود هنوز به حرفای عفت شک داره تابی به سیبیلش داد. پس گفتی مطمئنی نام دست غلام علیه؟ یعنی اونو از بین نبرده؟ بله آقا، مطمئنم دستشه. غلام علی میگفت ما هم نامه رو به عنوان تهدید نگه داریم که اگه روزی روزگاری ماه سلطان خانم خواستن بلایی سرمون بیارن بتونیم ازش استفاده کنیم. با اینکه سخت‌ترین لحظات زندگیمو میگذروندم،
اما از این آینده نگری غلامعلی لبخندی روی لبم نقش بست. شازده نگاهی به باقر انداخت و گفت: این زنو به تو میسپرم. تا وقتی که غلامعلی رو پیدا نکردی این زن اینجا میمونه. هر چند تا آدمم لازمه بیاری اینجا تا نگهبانی بدن که یه وقت این زن جایی نره تا غلامعلی پیدا بشه. حرفای این زنم از این 4 دیواری بیرون بره از چشم تو میبینم باقر. تو عمارتم چوب بندازید که عفت فرار کرده. هیچ کسی نباید بفهمه عفت اینجاست. هیچ کسی نباید تا زمان پیدا شدن شوهرش به این انبار رفت و آمد کنه. من خودم مستقیم میرم قزوین دنبال غلامعلی. این مدتی هم که نیستم باید خیلی حواست به این انبار و آدمایی که داخلش هستن باشه. حالا هم تا من میرم آماده یه سفر قزوین بشم آدرسو بگیر ازش. باقر چشم میگفت و به سمت عفت رفت و در حالی که اونو بلند میکرد گفت: بگو غلامعلی کجای قزوینه؟ آدرس داری؟ عفت نگاه قدرشناسانه‌ای به شازده که داشت از انبار خارج میشد انداخت و آدرسو به باقر داد. و چیزی نگذشت که شازده راهی شد و در انبار به روی من و عفت با چندین و چند نگهبان دیگه بسته شد. با عفت که تنها شدم سعی میکرد با حرف زدن از دلم در بیاره. معلوم بود حسابی شرمنده است و میخواست با عذرخواهی کردن کاری که در حقم کرده بود و جبران کنه. اما من چطور میتونستم ببخشمش؟ بعد از حماقت خودم اون باعث همه زجرایی بود که این چند روز کشیده بودم. اگه اون دست به دست اون ماه سلطان عوضی نمیداد شاید الان من تو اینجور شرایطی نبودم. یا اگر موقع دادن نامه به دستم اشاره‌ای کرده بود، حرفی زده بود، چیزی گفته بود که من اون شب از رفتن به بیرون از عمارت منصرف میکرد، من این حال و روزو نداشتم. با باز شدن در انبار از خواب پریدم. عفتم وحشت زده از خواب پرید. هر دو به در انبار خیره بودیم که غلامعلی به داخل انبار پرت شد. با دیدنش قلبم به تپش افتاد. خوشحال بودم از پیدا شدنش، اما از اون طرف هم نگران بودم که نکنه نامه رو از بین برده باشه. پشت سر غلامعلی شازده وارد شد. از چهره‌اش چیزی متوجه نمی‌شدم و نمیدونستم که چی در انتظارمه. عفت و غلامعلی که همدیگر رو دیدن لبخند تلخی به هم زدن. شازده رو به اون دوتا کرد و گفت: از خونه هر دوتون میگذرم، به شرطی که وقتی ماه سلطانو آوردم شهادت بدید و به همه کسایی که پشت سر مروارید حرف زدن بگید ماجرا از چه قراره. با این حرف شازده لبخندی به لبم اومد. پس حرفای عفت درست بودن. خدا رو شکر کردم که ماه سلطان با همه زرنگیش فکرشو هم نمی‌کرد که شازده بتونه غلامعلی رو پیدا کنه و به خیال خودش اونو با یکی از اقوامش فرستاده بود تا مراقبش باشه. اما فکر نمی‌کرد اینجوری رو دست بخوره. فکر نمی‌کرد عفت چیزی دیگه برای از دست دادن نداشته باشه و به خاطر جون من پا پیش بذاره و حقیقتو بگه. شازده نزدیکم اومد و لبخندی زد. جلوی همین خدمه ازت معذرت می‌خوام مروارید. من تند رفتم، قبول دارم، اما تو هم قبول کن که من غیرت داشتم و نمیتونستم اینجوری بی خیال باشم. همین. شازده با یه عذرخواهی ساده میخواست که ببخشمش. میخواست که از تمام کارهایی که کرده بود چشم بپوشم. چقدر این موضوع رو ساده گرفته بود و چقدر راحت ازم میخواست که ببخشمش. انگار نه انگار به هم تهمت زده بود و آبروم جلوی خدمه و اون خسروی یه لاقبا هم برده بود که این یکی اصلا قابل بخشش نبود. شازده کورکورانه و بی هیچ فکری به هم تهمت زده بود. یعنی اونقدر به هم اعتماد نداشت که به جای کتک زدن با من منطقی حرف بزنه و با هم دنبال راه حلی بگردیم و مقصر رو پیدا کنیم. حتما باید عفت اونم به خاطر اینکه چیزی برای از دست دادن نداشت لب باز کنه تا شازده به خودش بیاد و حرف منو باور کنه. هرچه بیشتر به این موضوع فکر می‌کردم دلخوریم از شازده بیشتر میشد و اگه دنیا رو هم به پام میریخت من دیگه نمیتونستم ببخشمش. چشم بهش دوختم و چیزی نگفتم چون اصلا چیزی برای گفتن نداشتم. تنها آرزوی من حالا که همه چیز رو شده بود این بود که از اون انبار لعنتی بیام بیرون و بچه‌هامو در آغوش بکشم و بعد از اونم دست بچه‌هامو بگیرم و برگردم روستای پدریم. تمام دیشب رو به این موضوع فکر کرده بودم و تصمیم داشتم بعد از بیرون رفتن از انبار به روستا برگردم و زیر چتر حمایت برادرام و مادرم از شازده متارکه کنم. شاید اینطور کمی دلم آروم میگرفت. آخه اون دیگه جایی در قلب من نداشت، چون میدونستم اینجا موندن دیگه فایده‌ای نداره و فقط ضرره. فقط هر روز یه دسیسه و یه تهمت. چون ماه سلطان مثل دفعات قبل که یه شری به پا می‌کرد مدتی توسط شازده تنبیه می‌شد و نهایتش ماها توی اتاق زندونی می‌شد و در آخرم باز با پادر میونی گلچهره بخشیده می‌شد و دوباره روز از نو، روزی از نو. دوباره من باید اضطراب می‌کشیدم و نگران جون خودم و بچه‌هام می‌شدم. تمام دیشب به این موضوع فکر کردم و دمدمای صبح خوابم برده بود. حسیممو گرفته بودم و اجازه نمیدادم که روزای تلخ گذشته تکرار بشن. حتی اگه شازده هم به متارکه راضی نمیشد، من دیگه به این عمارت بر نمیگشتم. نهایتش این بود که با اسم شازده به عنوان شوهر اما تو عمارت پدرم زندگی میکردم. چون حسابی از چشمم افتاده بود و مهری ازش به دل نداشتم.
زخمی بهم زده بود که تو زندگیم حتی توسط مهرداد و پدرمم اینطور زخمی رو تجربه نکرده بودم. نگاهمو ازش برگردوندم که در باز شد و باقر وارد. شازده، اوامرتون اجرا شد. همه تو حیاط عمارت منتظر شما. شازده دستشو به سمتم گرفت و گفت: بلند شو بانو. باید بریم بیرون و به همه ثابت کنیم که اشتباه شده. به همه ثابت کنیم که تو بیگناهی. باید همه بفهمن ماه سلطان و خسرو با هم دست به یکی کرده بودن که آبروی منو ببرن. هیچ عکس العملی نشون ندادم و همچنان در حالی که سرم به طرف دیگه‌ای بود، نگاهمو به زمین دوخته بودم. شازده چونمو گرفت و به سمت خودش چرخوند. یه خبر خوبم دارم. با کمک یکی از دوستام تو نظمیه خسرو رو دستگیر کردیم. دیگه نمیتونه برامون دردسر درست کنه. حداقل چند سالی اون داخل باید آبخنک بخوره. بازی کردن با آبروی دیگران و چش دوختن به ناموس مردم عاقبتی غیر از این نداشت. اما حتی این خبرم باعث نشد که لبخند بزنم و بدون اینکه بهش نگاه کنم گفتم: هیچ وقت نمیبخشمت شازده. حالا هم دیگه کاری بهت ندارم و میخوام برم بچه‌هامو ببینم. شازده که انگار با حرفم تعجب کرده بود و انتظارشو نداشت، بود زده نشست و کلامی حرف نزد. از جام بلند شدم و لباسمو تکوندم و از انبار بیرون رفتم. پشت سرم رو هم نگاه نکردم، اما متوجه شدم که شازده هم پشت سر من بیرون اومد. حیاط عمارت قلقله بود. خدم و حشم، کوچیک و بزرگ همه اونجا جمع بودن. ماه سلطانم در حالی که حسابی قالب تویی کرده بود وسط حیاط نشسته بود و زار میزد و 2-3 تا خدم هم دورش در حال آماده کردن وسایل فلک بودن. غلام علی هم دست بسته روبروی اون نشسته بود. از جلوی جمعیت رد شدم. همه به هم نگاه میکردن و من سنگینی نگاهشونو کاملا احساس میکردم. بی توجه به صدا زدن اسمم توسط شازده به سمت اتاقم رفتم و در رو از پشت بستم. دلم نمیخواست شاهد این مسخره بازی که برپا کرده بودم باشم. من دیگه مروارید ساده چند سال پیش و حتی چند روز پیش نبودم. اون چند روز زندونی شدن توی انبار ازم یه زن دیگه ساخته بود. یه زنی که قلبش از سنگ شده بود و سرسخت بود. سریع و بدون فوت وقت لباسمو عوض کردم و صورتمو تمیز و به سمت اتاق بچه‌هام رفتم. آخه شازده وقتی میخواست کسی رو فلک کنه اجازه نمیداد بچه‌ها تو حیاط باشن و شاهد این طور صحنه‌ای و من مطمئن بودم اونا الان تو اتاقشونه. به محض باز شدن در اتاق بچه‌ها با شور و شوق وصل نشدنی به سمتم اومدن و تک تکشون رو در آغوش کشیدم. ساره هم از دیدنم اشک شوق میریخت. اونا هم در آغوش گرفتم. کمی که گذشت ساره ازم خواست برم حیاط، اما من اصلاً حوصله نداشتم. میدونستم طبق معمول شازده فلکش میکنه و چند روزی تنبیه میشه. شازده هم چند روزی پناه میبره به اتاق خودش و دوباره بعد از اون روز از نو روزی از نو. و دقیقاً هم اون روز همین اتفاق افتاد. با اینکه تو حیاط نرفته بودم، اما صداهاشون رو میشنیدم. ماهچهره و گلچهره التماس میکردن که شازده ماه سلطان رو فلک نکنه. شازده هم که التماس دخترا رو دیده بود دستور داد که اونا رو هم فلک کنن. هیچ کسی هم جلودارش نبود. اما من دیگه دلم به حال هیچ کدومشون نمیسوخت. دلم برای غرور خودم که زیر پای شازده له شده بود میسوخت. اینطور که ساره میگفت بعد از کمی فلک شدن ماه سلطان به همدستی با خسرو بیگناهی من اعتراف کرده بود. غلام علی هم تمام ماجرا رو برای حضار تعریف کرد و عفتم شهادت داده بود. اما چه فایده که آبروی رفته دیگه بر نمیگشت و دل من دیگه آروم نمیگرفت. بعد از تموم شدن اون سیاه بازی و نمایش مسخره به اتاقم برگشتم. سارا هم لحظاتی بعد خودشو به اتاقم رسوند و با دیدنش گفتم: ساره، من فردا صبح از این عمارت میرم. ساره با تعجب نگام کرد. بی تفاوت گفتم: چرا تعجب کردی؟ به نظرت با این همه اتفاقاتی که برای من افتاده و آبرویی که ازم رفته و تهمتی که شازده بهم زده دیگه میتونم اینجا بمونم؟ اگه بمونم خودمو مسخره کردم. و بازم چند وقت بعد دوباره ماه سلطان از نقشه دیگه‌ای برای زمین زدن من استفاده میکنه. ساره همونطور که با تعجب بهم نگاه میکرد گفت: اما خانم جان. در حالی که به سمت گنجه لباسا میرفتم گفتم: من فردا با بچه‌هام میرم. تو هم اگه دوست داشتی همراهم بیا. دوست نداشتیم که بمون پیش یعقوب. با این حرف من ساره از خجالت سرخ و سفید شد و گفت: این چه حرفیه خانم جان؟ معلومه که همراهتون میام. شما امر کنید، من آمادم. فقط از عکس‌العمل شازده نگرانم. با بی‌تفاوتی شونه‌ای بالا انداختم. نگران شازده نباش. اون دیگه نمیتونه مانع تصمیم من بشه. برادرام اگه بفهمن که چه بلایی سرم آورده حتما پشتم میستن. فردا هم با یعقوب رایی میشیم. اگه خودتون خواستید و مایل بودید به رستم میگم ترتیب عقدتون رو بده که دیگه بیشتر از این منتظر نمونید. به چشمای منتظر ساره نگاه کردم. شرم از چهرهش کاملا مشخص بود. هر وقت اسم یعقوب و مسئله ازدواجشون رو پیش می آوردم اینجوری خجالت میکشید.
حال روزشو که اینطور دیدم رفتم و روبروش ایستادم و گفتم ولی اگر یعقوب از شازده ترسید و فردا همراهمون نیومد که چه بهتر. اینجوری بهتر میشناسیش. مرد ترسو به درد زندگی نمیخوره. ساره بدون هیچ حرف اضافه دیگه‌ای چشم میگفت و من به فکر فرو رفتم. باید خودمو برای زندگی بدون حضور شازده آماده میکردم. باید رو پاهای خودم میستادم. آخرین لباسمو توی چمدون گذاشتم و بستم. بچه‌هام هم لباس پوشیده و آماده رفتن گوشه از اتاق به صف ایستاده بودن و منتظر. دیشب شازده بارها ازم خواسته بود که با هم حرف بزنه و توضیح بده و عذرخواهی کنه. اما من به هیچ عنوان قبول نکردم که تو اتاقم پا بذاره. و مثل روز قبل در رو از پشت انداخته بودم و بهش گفته بودم نمیخوام ببینمش. دیشب توی آخرین تلاشاش حتی بهم گفت ماه سلطان از عمارت بیرون میکنه. اما من به کار خودم که جمع و جور کردن وسایل و بستن بار و بندیلم بود ادامه دادم. آخه از طریق ساره شازده رو از تصمیمم با خبر کرده بودم. ساره میگفت شازده گفته محاله که با من متارکه کنه. و البته که بهم حق میده ناراحت باشم و اجازه میده مدتی برم عمارت پدرم تا کمی فکر کنم و مانعی برای رفتنم نمیبینه. اما فقط به طور موقت. حرفای شازده اما اصلا برای من اهمیتی نداشت. من تصمیممو گرفته بودم. اون حتی اگه داد و فریادم میکرد و مانع رفتنم میشد، من بازم میرفتم. هرچند مطمئن بودم به خاطر خطایی که کرده خیلی بیشتر از اینا شرمنده بود و خجالت میکشید که بخواد مقابلم بایسته و مانع از رفتنم به عمارت پدرم بشه. من غرورم له شده بود و به سخره گرفته شده بود. آبروم ریخته شده بود. دیگه نمیتونستم اون عمارت و اهلش رو تحمل کنم. از اون ورم من برادرایی داشتم که پشتم بودن. ارثیه خوبی هم از پدرم بهم رسیده بود که میتونستم با اون آینده خوبی برای بچه‌هام رقم بزنم. پس دیگه چه نیاز به شازده؟ در حالی که منتظر خبر سارا و آماده شدن اتول توسط یعقوب بودم، پشت پنجره طبق عادت و حیاط نگاهی انداختم. دو زن به همراه مردی که هر سه لباس پوشیدن و رفتارشون مشخص بود که وضع مالی خوبی دارن، داخل حیاط عمارت شدن و داشتن با شازده صحبت می‌کردن. صداشون رو نمیشنیدم، اما با خودم فکر می‌کردم که احتمالاً ساره میدونه که اینا کیان و به چه دلیل اومدن عمارت. لحظاتی بعد ساره اومد توی اتاق و گفت یعقوب آماده است و قراره بیاد چمدونا رو ببره. منم دیدم فرصت خوبیه و تا زمانی که شازده سرش گرمه بهتره زودتر از عمارت خارج بشیم. همینطور که با بچه‌ها مشغول پوشیدن کفش بودیم ساره گفت خانم جان 2 زن و 1 مرد وارد عمارت شدن. مشتریای عمارتن. ظاهراً قراره شازده عمارت رو بفروشه. با بی‌تفاوتی شونه‌ای بالا انداختم و فقط زیر لب مبارک باشه‌ای گفتم و آمدم از اتاق بیرون بزنم که قامت شازده رو میون آسونه در دیدم. سعی کردم بی توجه به اون از کنارش رد بشم و از اتاق خارج بشم، اما مانعم شد. با ناراحتی به هم نگاه کرد و گفت مروارید جان، دارم عمارت رو میفروشم. میخوام حق بچه‌هامو بدم برن دنبال زندگیشون. یه عمارت کوچیک‌ترم میخرم و با هم زندگیمونو میکنیم. به حرفاش نیشخندی زدم. واقعا نمیفهمیدم چرا خودشو به نفهمیدن میزنه. مگه مشکل من الان دیگه ماه سلطان و بچه‌هاش بودن. شازده که نیشخنده منو دید گفت میخوای بری عمارت، حالا هوای عوض کنی مشکلی نیست، ولی من بی تو میمیرم. بعد از اینکه این عمارت رو فروختم و منزل کوچیکتری خریداری کردم، دوباره دور هم جمع میشیم. قبول مروارید؟ خیلی سرد و بی تفاوت بدون اینکه نگاش کنم با لحنی که سردی و بی احساسی توش موج میزد گفتم واقعا فکر کردین من به خاطر ماه سلطان و بچه‌هاتون دارم میرم؟ البته یکی از کوچکترین دلایل من شاید ماه سلطان باشه، ولی بزرگترین دلیلم رفتاری که شما با من داشتید و حرف منو قبول نکردین و کورکورانه بهم تهمت زدین. از چشمم افتادید شاپور خان. دیگه راه برگشتی نذاشتید. شازده آهی کشید و در حالی که دستشو به چارچوب در میگرفت که مانع از رفتن من بشه گفت این که از چشمت افتادم از تک تک حرفات و لحنت مشخص مروارید. همینی که دیگه شازده صدام نمی‌کنی بالاترین خفت واسه من. پشیمونی و بیچارگی از تک تک کلمات و حال روزش مشخص بود، اما دیگه برای من فایده‌ای نداشت. به هر سختی بود از اتاق خارج شدم و دست بچه‌ها رو گرفتم و راهی شدیم. ساره هم پشت سرم بود. شازده اما با التماس پشت سرم را افتاده بود و میگفت مروارید، از وقتی ساره گفته خیال متارکه داری یه لحظه آروم قرار نداشتم. میخوای بری برو، هر چقدر میخوای بمونی بمون، اما فقط اسم متارکه رو نیار. من ازت معذرت میخوام. میدونم تند رفتم، اما به خدا شرایط همه بر علیه تو بود. به جان خودم میریم جایی زندگی میکنیم که هیچ کسی آدرسشو نداشته باشه. اما من بی توجه به حرفاش همراه بچه‌ها و ساره سوار اتول شدم و راه افتادیم به سمت روستای پدریم. در تمام طول مسیر بغض داشتم و ناراحت بودم. دست خودم نبود. بالاخره با همه دلخوریا
بازم سالها با اون زندگی کرده بودم و سایه سرم بود. نباید همه چیز اینجوری و با دلخوری تموم میشد. یعقوب جلوی در عمارت پدرم اتو رو نگه داشت. خیلی زود مادرم متوجه اومدنمون شد و به استقبالمون اومد. از برادرامم فقط رستم و سهند داخل عمارت بودن. دارا به همراه همسرش به منزل پدر و مادر همسرش رفته بود. سهرابم برای مأموریت کاری با همسرش به سمت اصفهان رفته بود. آخه مدتی میشد که سهراب در اداره نظمی مشغول به کار بود و دیگه کمتر به عمارت سر میزد و اکثرا در مأموریت کاری به سر میبرد. اسفندیارم که سر زمین کار میکرد، بعد از حال احوال با برادرام و اهل و عیالشون به اتاق خودم رفتم. تصمیم داشتم بعد از کمی استراحت برم سراغ سهند و باهاش صحبت کنم. میخواستم زودتر مسئله طلاقمو به جریان بندازم، چون تصمیمم قطعی بود. کش و قوسی به بدنم دادم و خستگی راه رو حسابی از تنم بیرون کردم. بچه‌ها هم از خستگی هر کدوم یه گوشه از اتاق به خواب رفته بودن. نگاهم رو به دور تا دور اتاق انداختم، از ساره خبری نبود. خدا رو شکر که تو عمارت پدرم از ماه سلطان و حیله‌هاش خبری نبود. پس با خیال راحت بدون اینکه ساره رو برای مراقبت از بچه‌ها تو اتاق بذارم، از اتاق بیرون رفتم. روی ایوون عمارت رفتم و هوای خوش روستا رو وارد ریه‌هام کردم. با دیدن مظفر که داشت با یکی از خدمه دعوا می‌کرد، یاد عفت افتادم. عفتی که نون و نمکم رو خورد و به خاطر یه تهدید اون کارو با من کرد. از ساره شنیده بودم بعد از شهادت دادن اون و غلامعلی به بیگناهی من شاسته از عمارت بیرونشون کرده بود. هرچند که دیگه بود و نبودشون فرقی به حال من نمی‌کرد. زندگی من خراب شده بود. داشتم توی ایوون با ولع عصرونه‌ای رو می‌خوردم که زینت خانم از مطبخ برام آورده بود که سهند وارد شد. یهو برگشتم و با چهره خندون برادرم روبرو شدم که با سر بهم سلامی داد و اشاره کرد که میاد پیشم. دقایقی بعد سهند کنارم بود. سلام مروارید جان. بگو زینت 4 تا تخم مرغ دیگه هم برات بندازه. انگار از قحط اومدی خواهر من. به لحن پر از شوخی سهند خندیدم که باعث شد لقمه تو گلوم بپره و اگه خودش با عجله لیوان آبی بهم نمیداد قطعا خفه میشدم. نفسم که بالا اومد بلند بلند خندیدم. سهند به چهره خندونم نگاه کرد و گفت کپکت خروس میخونه مروارید. اولش وقتی دیدم اونجور با ولع عصرونه میخوری فکر کردم شازده تو اون عمارت بزرگش بهت مو خوش میده، اما حالا با این خنده‌هات فهمیدم که نه، انگار خیلی بهت اونجا خوش گذشته. با شنیدن اسم شازده دلم گرفت، اما به ناچار لبخند زدم و یکی از خدمه رو صدا زدم تا سفره رو جمع کنه، چون میخواستم با سهند صحبت کنم که یه دفعه متوجه شدم سهند رو صورتم خیره شده. به خاطر کتکایی که تو اون مدت خورده بودم چند جایی از صورتم کبود بود. تا لب باز کردم که حرف بزنم سهند شروع کرد به پرس‌وجو و داد و قال که چی شده. مدام میپرسید شازده چه بلایی به سرم آورده و مجال نمیداد من حرف بزنم. با کلی خواهش تمنا و هیس گفتن بردمش توی یکی از اتاقا تا به دور از خدمه باهاش حرف بزنم، چون میدونستم با این حالی که سهند داره مطمئناً همه خدمه از وضعیت من با خبر میشدن. اما من دلم نمیخواست فعلا خدمه چیزی بدونن. سعی کردم آرومش کنم و نشوندمش روی صندلی و شروع کردم به گفتن همه چیز. البته کتک زدن شازده رو تا اونجایی که تونستم کم گفتم. هرچند از کبودیه صورتم همه چیز پیدا بود، ولی خب دلم نمیخواست برادرم زیاد اذیت بشه. در طول مدتی که داشتم حرف میزدم سهند از زور عصبانیت رنگش قرمز شده بود، اما چون ازش خواسته بودم اجازه بده که تمام حرفامو بزنم و کامل بهشون گوش بده و اگر حرفی داشت آخر سر بزنه هیچی نمیگفت و فقط میریخت تو خودش. اینو از چهرهش میفهمیدم. حرفام که تموم شد با مشت کوبید روی میز و از جاش بلند شد. به سمتش دویدم و با خواهش و تمنا ازش خواستم فعلا هیچ کاری نکنه. البته بهش گفتم و ازش خواستم که شرایطم رو کم کم با مادرم و رستمم در میون بذاره. توی صحبتامون اینطور که سهند میگفت سهراب به زودی به روستا میومد و چون توی دستگاه نظمی آشنا داشت میتونست کاری کنه که کارای طلاقم زودتر انجام بشه. اون روز به هر سختی بود سهند رو آروم کردم. لحظه‌ای که میخواست از اتاق بره بیرون بهم زل زد و با حسرت نگام کرد. مروارید، کاش موقعی که آقا جان تو رو میخواست به عقد شازده در بیاره بیشتر جلوش میستادم و نمیذاشتم این اتفاق بیفته. لبخندی تصنعی زدم و گفتم اتفاقیه که افتاده داداش. الان بهترین کار اینه که پشتم باشی. مطمئنم اگه تو پشتم باشی همه چیز درست میشه. مهربون نگام کرد. مثل همیشه. من تا قیامت پشتتم خواهر. من آقا جان نیستم که حرفشو نصف رها کرد و در حالی که از در خارج میشد زیر لب گفت کاش زن همون مالکه به قول آقا یه لاقبا میشدی. اما اینجور عصاب نمیکشیدی. مالک یه لاقبا نبود. با غیرت بود. مطمئن بودم نمیذاش آب تو دل تکون بخوره.
اما حیف. سهند فکر کرد من صداشو نشنیدم، اما در حقیقت شنیده بودم و تیری به قلبم فرو رفته بود. هرچند دیگه گذشته برای من تموم شده بود. توی ایوون نشسته بودم و قندی برداشتم و خواستم آخرین جرعه چای رو سر بکشم که مظفر به سمتم اومد و خبر داد که شازده اومده. دستپاچه شده بودم و نمیدونستم باید چی کار کنم. فقط خدا رو شکر می‌کردم که سهند از صبح برای انجام کاری به شهر رفته بود. وگرنه الان با دیدن شازده معلوم نبود چه عکس‌العملی نشون میداد. حدس می‌زدم برای آشتی اومده. ازش خواسته بودم اصلا اینجا نیاد. اما کو گوش شنوا. با وارد شدن شازده به داخل عمارت سعی کردم خودم رو خونسرد نشون بدم. چون جز سهند هنوز کسی از ماجرا خبر نداشت. پس سعی کردم جلوی بقیه طبیعی رفتار کنم. شازده به محض دیدنم لبخند کمرنگی زد. چقدر با شازده‌ای که وقتی ترکش کردم متفاوت بود. دقیقاً مثل مردای زن مرده شده بود. حتی حال روزش از وقتی که مرمر فوت کرده بودم بدتر بود. با چهره ناراحت و شونه‌ای افتاده و گام‌های نااستوار به سمتم قدم برداشت. با دیدنش خیلی دلم گرفت و تو دلم ازش پرسیدم که شازده آخر چرا بهم اعتماد نکردی؟ چرا نادیدم گرفتی؟ چرا قبولم نداشتی؟ اون عشقی که ازش دم میزدی پس چی شد؟ اما جوابی برای سوالات تو ذهنم نداشتم. شازده که بهم نزدیک شد اولش میخواستم وانمود کنم که اتفاقی نیفتاده تا خدمه و مادرم قبل از اومدن سهند از چیزی با خبر نشن. اما اونقدر شازده زار و نزار بود که از 7 فرسخی هم میشد فهمید که اتفاقی افتاده. منم که چند روز پیشش به منزل پدرم اومده بودم. پس دیگه همه جریانو میفهمیدن که ما قهر هستیم و نیازی به ظاهرسازی نبود. قبل از اینکه شازده نزدیکم برسه به اتاقم رفتم. اصلا نمیخواستم دیگه ببینمش. این تصمیمی که گرفته بودم خیلی برام سخت بود، اما مایل بودم تا آخرش برم. این همه سال سکوت کرده بودم. از حق طبیعی خودم و بچه‌هام که یه آرامش داشتن ساده تو زندگی بود گذشته بودم. آخرش چی شد؟ من یه مادر بودم. بچه‌مو جلوی چشمم کشتن و سکوت کردم. اما نباید دیگه سکوت می‌کردم. صدای کوبیده شدن در اتاقم تو سرم پیچیده بود. صدای شازده که ازم خواهش می‌کرد در رو باز کنم و مدام ازم عذرخواهی می‌کرد به گوشم می‌خورد. میدونستم اگه در رو تا چند دقیقه دیگه باز نکنم، تمام اهل عمارت پدرم با صدای بلند شازده پشت در اتاق من جمع میشن. و دقیقاً درست حدس زده بودم. صدای مادرم از پشت در میشنیدم که از شازده میپرسید چه اتفاقی افتاده. همینطور همه پشت در اتاقو میشنیدم، اما بازم در رو باز نمی‌کردم. من اونقدر خسته بودم که دیگه هیچ چیزی برام مهم نبود. بارها توی این سالها از شازده خواسته بودم عمارت جدایی برامون خریداری کنه، اما همیشه مخالفت میکرد و حالا باید این همه دردسر میکشیدیم. 2 دستم رو روی گوشم گذاشته بودم که چیزی نشنوم. تمام آدمایی که پشت اون در بودن و پش میکردن فقط حرف زدن و خوب بلد بودن. هیچ کسی منو درک نمیکرد. هیچ کسی نمیفهمید که چه دردی داره که به مردت، به تکیه‌گاهت، به شوهرت توضیح بدی که بیگناهی. اما اون حرف همه رو قبول کنه جز تو. من نمیگم تو زندگی آدم خوبی بودم. اصلا من بدترین زن روی زمین. ولی شازده حق نداشت با آبروم اینطوری بازی کنه. من مادر بچه‌هاش بودم. چطور برای منیرالسلطنه حتی وقتی فهمیده بود قاتل مرمره چشم پوشی کرده بود؟ چون مادر بچه‌هاش بود. اما واسه من حتی یه قدمم جلو نیامده بود و حاضر نشده بود کوتاه بیاد. اون وقت خاله اومده بود جلوی همه از من عذرخواهی کنه و دوباره دلمو به دست بیاره. ولی نه، من نباید اجازه میدادم احساساتم بر عقلم غلبه کنن. چند دقیقه‌ای گذشت و دیدم صدای پچ نمیاد. فقط صدای ضعیف زمزمه شازده بود که میگفت هیچ کس پشت در نیست و از همه خواسته که اونجا رو ترک کنه، که خودم و خودش باشیم و با هم حرف بزنیم. از نظر من شازده بی‌رحم‌ترین عاشق دنیا بود. از طرفی دوستم داشت، از طرفی اذیتم میکرد. البته از حق نگذریم، همیشه خوبیاش و بدیاش میچربید. اما این آخری ضربه کاری بود و زخم عمیقی انداخته بود رو روح من. تو همین فکر و خیالا بودم و صدای شازده زیر گوشم بود که یهو با صدای سهند که از توی حیاط عمارت میومد به خودم اومدم و دویدم پشت پنجره. همونطور که حدس میزدم وقتی فهمیده بود شازده اومده قشقرقی به پا کرده بود که بیا و ببین، و داشت واسه شازده شاخوشو نمیکشید. از ترس اینکه اتفاقی نیفته سری در اتاقو باز کردم تا برم و مانعش بشم. اما به محض باز شدن در اتاق چشمم به چشم شازده افتاد. هنوز پشت در نشسته بود. با دیدنش تو همون لحظه کوتاه تمام محبتایی که این سالها بهم کرده بود و به خاطر آوردم. اما اشکی که به این دلیل داشت جاری میشد و پس زدم و به سمت سهند رفتم. برادرم اونقدر عصبانی بود از حضور شازده که رگ گردنش متورم شده بود.
با هزار خواهش و تمنا کمی آرومش کردم و ازش خواستم که با عقل و منطق پیش بره. هرچند که 3-4 تا از خدمه محکم اونو گرفته بودن که شازده رو زیر مشت و لگد نگیره. همونطور که داشتم باهاش حرف می‌زدم با صدای شازده که بلند گفت: بیا سهن، بیا این گردن من از مو باریک‌تر. همه به سمت شازده برگشتن. شازده جلوی سهن ایستاده بود و دستش به گردنش بود. آهی از سر بیچارگی کشیدم. اینو باید چی کار می‌کردم؟ آخه الان وقتی این کارا بود که اینطور با سهن حرف بزنه. سهن که از این حرف انگار جری‌تر شده بود به سمتش بالاخره حمله ور شد. چند تا سیلی به صورت شازده زد و شازده همچنان سکوت کرده بود و سرش پایین بود. یقه‌شو گرفته بود و ازش می‌خواست حرف بزنه، اما اون بازم سکوت کرده بود. مادرم اون وسط بازومو گرفت و منو به سمت خودش کشید. دختر، چرا به من نگفتی چی شده؟ شازده همه چیزو برام تعریف کرد. الهی خسرو خیر نبینه. چرا تو دلت ریختی مادر؟ کلافه از شرایطی که به وجود اومده بود نگاهی به مادرم انداختم و گفتم: بعدن حرف میزنیم خانم جون. الان وقتی این حرفا نیست. میترسم سهن بلایی سر شازده بیاره. همونطور که هنوز بازوم تو دستش بود گفت: نترس. اگه سهن پسر منه هیچ کاری نمیکنه. بهتره تو هم فاصله بگیری ازشون و خودتو وسطشون نندازی تا مردونه حلش کنن. در حالی که عقب میرفتم به صورت شازده که شرمنده بود و ایستاده بود تا سهن هر چی دلش میخواد بهش بگه نگاه کردم. وای آن دلم براش سوخت. چقدر تغییر شده بود. با اینکه حقش بود، اما از دیدن سرافکندگیش خوشحال نبودم، چون اون پدر بچه‌هام بود. سهن که کمی خشمش فروکش کرد بردیمش تو اتاق کار پدرم تا دوباره شر را نندازه. مادرم و رستمم اومدن. رستمم دیگه از کل ماجرا با خبر شده بود و اینطور بود که کم کم کل برادرام و خانواده هاشون ماجرای من و شازده رو متوجه شدن، اما همگی حقو به من میدادن و اینطور بود که جز مادرم همشون با شازده سرسنگین بودن. اما مادرم اون پای حرفای شازده میشست و با هم صحبت میکردن. مادرم معتقد بود من به خاطر بچه‌هامم که شده باید فرصت دفاع به شازده بدم، اما من نمیتونستم. شازده بعد از چند روز وقتی که محلیای منو سرسنگین بودن برادرامو دید بالاخره ناامید شد و قصد رفتن کرد. اما قبل از رفتن به مادرم و رستم گفته بود دست پر برمیگرده. اینطور که مادرم میگفت قرار بوده عمارت جدید برای من بخره تا من و بچه‌هام و شازده جدا از بچه‌های منیرالسلطنه زندگی کنیم و دیگه اونا با من ارتباطی نداشته باشن. به مادرم گفته بود هر جایی که من بگم میاد زندگی میکنه. حتی اگه عمارت جدیدی که خرید و من نخواستم میره و جای دیگه میخره. اما هیچ کدوم از اینا باعث نمیشد دل من نرم بشه. آخه به من بهتون زده شده بود. برادرامم مثل کوه پشتم ایستاده بودن. پس دیگه چه نیازی بود که برگردم به اون زندگی؟ خلاصه که بعد از رفتنش هرچی مادرم با هم صحبت میکرد من زیر بار نمیرفتم و پامو کرده بودم توی کفش و میخواستم الا و للا متارکه کنم. برادرامم درست پشتم بودن، اما گاهی تو لفافه بین صحبتاشون اشاره‌ای به بچه‌ها میکردن که بزرگ کردن بچه‌ها بدون پدر واسه من چقدر میتونه سخت باشه. اما با این وجود اصلا اصراری به برگشتن من به زندگی با شازده نداشتن. از طرفی هم برادرام خونه‌ای که شازده به خاطر ازدواج با من در تهران به پدرم داده بود و به من دادن و قرار بود سهرا به اسمم بزنه تا پشتوانه‌ای برای من باشه. چند روزی میشد که از رفتن شازده میگذشت. بچه‌هام هم مدام بهونه‌شو میگرفتن و حسابی کلافم کرده بودن. حرفای برادرها و اصرارای مادرم برای بخشیدن شازده و بهونه گرفتنای بچه‌هام باعث شد که کمی به بخشیدن شازده فکر کنم. هرچند دلم از دستش خون بود، اما برادرام درست میگفتن. تو اون زمونه بدون مرد زندگی کردن و بچه بزرگ کردن واقعا دشوار بود. اونم واسه زن جوونی مثل من که تو ناز و نعمت بزرگ شده بود. روزها از پی هم میگذشتن و من خودمو تو اتاق حبس کرده بودم و با آینده نامعلومی که پیش رو داشتم فکر میکردم. نمیدونستم تصمیمی که گرفتم درسته یا نه، ولی این چند روز به این نتیجه رسیده بودم که باید کمی بیشتر فکر کنم و عجله نکنم و تصمیم عاقلانه بگیرم. راستش این مدت کمی هم دلم واسه شازده تنگ شده بود. ما روزای خیلی خوبی رو در کنار هم سپری کرده بودیم. درسته تو تمام این سالها من هیچ وقت عاشقش نشده بودم، اما واقعا از ته قلبم دوستش داشتم. البته به خاطر شرایط پیش اومده کمی هم دلم براش میسوخت، چون اونم یه جورایی وارد دسیسه دخترش و خسروی عوضی شده بود. اون روزا من حتی حوصله بچه‌هام دیگه نداشتم، تا اینکه یه روز دمدمای عصر بود که مظفر خبر آورد شازده دوباره اومده. شازده به محض اومدن مستقیم به اتاق کار پدرم که حالا اتاق رستم شده بود رفت.
از برادرم مطمئن بودم و میدونستم که هیچ وقت به ضرر من کاری نمیکنه و پشتم در میاد. مدتی که گذشت ساره اومد و گفت که رستم میخواد با هم حرف بزنه. دل تو دلم نبود. نمیدونستم چی میخواد بگه. با قدمایی لرزون به سمت اتاق رستم رفتم. اما دعا میکردم که شازده رو نبینم. وارد اتاق که شدم رستم تنها بود. نفس آسوده‌ای کشیدم و نزدیکش نشستم. لبخندی به لب داشت که باعث شد آشوب دلم کمی فروکش کنه. کاغذی رو به سمتم گرفت و گفت: مروارید. شازده رو حرفش مونده. بعد بنچاقی رو جلوم گرفت. با دستایی لرزون از دستش گرفتم و نگاش کردم. درسته. یه خونه به نام ماه سلطان بود. اما ظاهراً تو تهران نبود و تو شهر دیگه ای بود. شهر پدری منیرالسلطنه مادرش. چون خانواده منیرالسلطنه ساکن تهران نبودن و تو شهر دیگه ای زندگی می‌کردن. همینطور که داشتم با اونجا وارسی می‌کردم، رستم کمی از شرایط شازده برام تعریف کرد. و در آخرم گفت: دیگه تصمیم با خودته که برمیگردی سر زندگیت یا می‌خوای طلاق بگیری. ولی هر کاری خاصی انجام بدی، اینو بدون که ما پشتتیم. دیگه حرف آخر رو خودت میزنی. اما این بنجاق نشون میده که شازده داره تمام تلاشش رو میکنه تا آسایش تو و بچه‌هاتو تامین کنه. حتی حاضر شده دخترش رو از اون شهر بفرسته جای دیگه تا برای شما دردسری درست نشه و در آرامش زندگی کنی. حالا بازم هر طور خودت میدونی. با این حرفای رستم و دیدن اون بنجاق دلم کمی آروم شده بود. و حالا دیگه به بازگشت به شازده میتونستم بیشتر فکر کنم. نمیدونم رستم تو چهرم چی دیده بود که لبخند پررنگی زد و گفت: مطمئنم تصمیم درستی گرفتی مروارید. خدا پشت و پناهت باشه آبجی. هیچ نگاش کردم. نزدیکم شد و گفت: یادت نره ما به خاطر کاری که شازده با تو کرد هنوزم ازش دلخوریم. ولی من اینطور که تو چشمای تو میخونم به زندگی با شازده امیدواری. پس اینو بدون که کار اشتباهی نمی‌کنی اگه برگردی. حداقل به خاطر بچه‌هاتم که شده کارت اشتباه نیست. حرفای رستم قوت قلب من شده بود. رستم درست حد زده بود. من کمی نرم شده بودم و دیگه اون مروارید سرسخت چند روز پیش نبودم. اما به همین سادگی هم نمیتونستم با شازده کنار بیام. نمیتونستم ببخشمش. باید میفهمید که چه بلایی به سرم آورده. برای همین به اتاقم پناه بردم تا بیشتر فکر کنم. کمی از رفتنم به اتاق گذشته بود که در اتاقم زده شد و پشت‌بندش سری باز شد. با دیدن شازده که وارد میشد رنگم پرید. اصلا انتظار نداشتم شازده پشت در باشه. اما دروغ چرا؟ دلم براش تنگ شده بود. برای همین با دیدنش دست باچه شدم. هیچ حرفی نزدم و سرمو پایین انداختم. شازده نزدیکم اومد و زیر لب مروارید و زمزمه کرد. عجب رویی داشت شازده. بهم تهمت زده بود. حالا ایستاده بود جلوم و به روبر نگاه میکرد و اسممو به زبون میآورد. با عصبانیت نگاش کردم و گفتم: برای چی اومدی اینجا؟ فکر کردی یه خونه برای دخترت خریدی تموم شد؟ نه جناب شازده، تموم نشده. جواب این دل شکسته منو چجوری میدی؟ آبرومو پیش کلفت و نوکر امارتمون بردی. برای حرفم ارزش قائل نشدی. همه اینا بس نیست که اومدی اینجا جلوی خدم این امارت و خانواده‌ام نمک رو زخمم بپاشی. شازده خجالت زده سرش رو پایین انداخت و حرفی برای گفتن نداشت. به چهره پر از غمش نگاه کردم. چقدر این مدت شکسته شده بود. موهاشم سفیدتر از قبل شده بود. درسته که داشتم به بخشیدن شازده اونم فقط به خاطر بچه‌هام بیشتر فکر می‌کردم. اما به نظرم داغ تهمت ناروا هیچ وقت از دل آدم بیرون نمیره. سعی کردم خونسردی خودم رو حفظ کنم و دوباره ادامه دادم: شازده، با چه رویی اومدی اینجا؟ اینو گفتم و دیگه نتونستم جلوی اشکمو بگیرم. شازده با دیدن اشکام به سمتم اومد تا منو در آغوش بکشه. اما من دستمو مقابلش گرفتم و مانعش شدم. با صدای گرفته‌ای که انگار از ته چاه در می اومد گفت: حق داری مروارید، ولی بذار منم حرف بزنم. با دلی شکسته گفتم: از من نخوا که ببخشم تو پای حرفات بشینم، چون حرفات تکراری‌ان و باز میخوای از خودت دفاع کنی که به خاطر غیرتت این کارا رو با من کردی. شازده، غیرت که فقط این چیزا نیست. شما دل منو شکوندید، آبروی منو بردید. قدمی به سمتم برداشت و انگشت دستشو به نشونه سکوت روی بینیش گذاشت. گذشته عزیزم. من قبول دارم اشتباه کردم. برای جبران اشتباهمم امارتو فروختم و جای دیگه برای تو خونه خریدم تا فقط و فقط من و تو و بچه‌هامون اونجا زندگی کنیم بدون هیچ مزاحمی. ماه سلطان رو هم میفرستم از تهران بره. براش خونه سبا گرفتم. اونجا منیرالسلطنه یه دایی و زندایی پیر داره که تنها زندگی میکنن. پیغام فرستادم بعد از اینکه ماه سلطان رفت اونا برن و کنارش ساکن بشن تا خیال من بابت اون راحت باشه و دیگه هم از شهرمون دور باشه و نتونه تو رو آزار و اذیت بده. من میدونم تو از دستم ناراحتی. میدونم اشتباه کردم.
اما خب ازت میخوام بزرگی کنی و منو ببخشی. با حرف و التماساش نرم شده بودم، اما دلم نمیخواست به این زودی بفهمه که بخشیدمش. باید تنبیه میشد. سرد و بی تفاوت نگاش کردم و گفتم بخشیدنت خیلی کار سختیه شازده. با این حرفم چند لحظه سکوت کرد و بی صدا از اتاق بیرون رفت و چند دقیقه بعد با کلی سند و اوراق برگشت و نشست کنارم. ببین مروارید جان، من از الان سهم الارث همه شما رو جدا کردم. مال هر کسو به نام خودش کردم. بچه‌هام از منیرالسلطنه هر کدوم سهم الارثشون بهشون تعلق گرفته و دیگه کاری به کار ما ندارن. گلچهره که ازدواج کرده و خودت که بهتر میدونی. ماچهره هم یه خواستگار پر و پا قرص داره که انشالله به زودی میره خونه ی بخت. اردلانم که با خودمونه. فقط ماه سلطانه که همیشه شرا میندازه، اونم دارم از تهران میفرستم بره. خلاصه که همه مال و اموالش رو تقسیم کرده بود و دونه بدونه داشت سند و مدارکو به من نشون میداد. و از کل دارایی کلونش فقط همین منزل جدید که خریده بود به نام خودش مونده بود. یه زمین بزرگ و یه باب مغازه هم توی تهران به نام من کرده بود. تفلک شازده هیچی واسه خودش نگه نداشته بود. آخه شازده مال و املاک بسیار فراوانی داشت. اما معتقد بود همین یه خونه هم کافیشه. میگفت بدون شما هیچ چیزی رو نمیخوام. میگفت دارایی اصلیش ما هستیم. بیشتر نیتش هم از این کار این بود که بچه‌هاش از منیرالسلطنه دست از سرمون بردارن و اگه به خاطر ارث و میراث اینقدر سوسه تو زندگی ما می اومدن دیگه سوسه نیان و خیالشون راحت باشه که همه چیز بین همه به صورت مساوی و عادلانه تقسیم شده. چند روزی از اومدن شازده گذشته بود و حال روحی من رو به بهبود بود. اما دلم میخواست شازده رو بیش از این به زانو در بیارم. اما واقعا وجدانم قبول نمیکرد. شازده مرد شریف و با آبرویی بود. تقریبا نزدیکای 50 سالش بود و تو روستای ما و البته تهران مرد خوش‌آوازه‌ای بود. حقش نبود که دیگه بیشتر از این به زانو درش بیارم و جلوی خدمه و خانواده‌ام سکه‌ای پولش کنم. درسته با من بدتا کرده بود، اما آبروی اون و شخصیت اون آبرو و شخصیت بچه‌هام بود. اون جلوی مادرش ایستاد، جلوی خاله و دختر خالش ایستاد و حالا هم دخترش رو روونه شهر دیگه‌ای کرده بود و همه اینا به خاطر من بود. درسته که اون روزا کتکم زد و حرفمو باور نداشت، اما بعدش جبران کرد. فکر کردم به همه اینا باعث شد که ببخشمش و تصمیم بگیرم که همراه اون و بچه‌هام برگردم سر خونه زندگیمون. روز رفتن فرا رسید و شازده بسیار خوشحال بود. بچه‌هام خصوصا ارسلانم خیلی خوشحال بود. میونه راه هم ما اصلاً با شازده هم کلام نمی‌شدم. حتی یه بارم که 2 تا اتول کناری نگه داشتن تا هوایی بخوریم ازش خواستم ساره رو پیش من بفرسته و خودش به اون یکی اتول بره و اونم بی هیچ حرفی فقط برای خوشحال شدن من قبول کرد. البته روزی که بهش خبر بازگشتمون رو داده بودم گفته بودم که زمان میبره تا دلم باهاش نرم بشه و نباید ازم توقع داشته باشه که رفتارم باهاش مثل قبل باشه و باید بهم فرصت بده. شازده بی‌نوا هم بدون هیچ حرفی و هیچ شرط و شروطی قبول کرده بود. بالاخره مسیر طولانی رو طی کردیم و به تهران رسیدیم. از اینکه به اون عمارت نصبانه میذاشتم خیلی خوشحال بودم. البته که تو اون عمارتم خاطرات خوب داشتم، اما خاطرات بد اونقدر پررنگ بود که دیگه چیزی از خوبا نمیمون. وقتی رسیدیم از اتول پیاده شدیم، وارد حیاط که شدیم دهنم از زیباییش باز موند. چقدر قشنگ بود، خصوصا با اون ستونای گشتبری شده و حوض گرد وسط حیاط. من عاشق حوض گرد بودم. عمارت نوساز بود و حوض پر از آب و دور تا دورش گلدونای گل شمدونی. گوشه سمت راست اون یه باغچه خیلی بزرگ بود که در کنار اون یه تخت چوبی واسه بعد از ظهرای تابستون گذاشته بودن. با دیدنش رفتم تو رویا و روزای خوب و تو این حیاط کنار شازده و بچه‌هام بی دغدغه و با آسایش تصور کردم. اون تخت چوبی جون میداد واسه اینکه عصرا من و شازده روش بشینیم و اون قلیون بکشه و منم براش هندونه قاچ کنم و بچه‌هامون دور حوض بچرخن و بازی کنن و ما هم با خنده تماشاشون کنیم. خلاصه که از بعد به ورودم محو این عمارت بودم. خیلی زیبا بود و بزرگترین حسنش این بود که ماه سلطان دیگه توی یکی از اتاقای این عمارت زندگی نمی‌کرد و مجبور نبودم به خاطر اینکه باهاش رو در رو نشم خودم از دیدن این حیاط زیبا که پر از گل و درخت بود محروم کنم. تعداد اتاقا اونقدر زیاد بود که برای پسرها اتاقای جداگونه در نظر گرفتیم. آخه قرار بود اردلان رو هم که تا امروز پیش گلچهره مونده بود شازده بیاره پیش خودمون. بچه‌ها از اینکه من و پدرشون رو کنار هم می‌دیدم بعد از مدت‌ها روحیشون حسابی باز شده بود. خودم هم حالم خوب بود و خدا رو شکر می‌کردم که یه فرصت دوباره به شازده دادم و با خودم مدام فکر می‌کردم که شازده قلب مهربونی داره.
و من باید با فکر کردم به مهربونیاش کم کم کاری که باهام کرده بود و از ذهنم بیرون می‌کردم. چون بالاخره انسان باید با گذشت کردن زندگیشو بسازه. زندگی توی اون عمارت قشنگ جریان پیدا کرده بود و روزها از پس هم سپری می‌شدن و شازده هر روز سعی می‌کرد به هم نزدیک بشه و رفتار محبت آمیزی داشته باشه. منم کم کم نرم شده بودم و خیلی بهش سخت نمی‌گرفتم. اما هنوزم جرئت نداشت که ازم بخواد برای خواب اتاقمون بیاد. منم فعلا چیزی نمیگفتم. اون روزا در حالی که در حال جدال بین عقل و دلم بودم، از احساس بین ساره و یعقوب و نگاه‌ها و حرفای یواشکیشون غافل نبودم. برای همین تصمیم گرفتم با ساره صحبت کنم و ببینم اگه آمادگی داره زودتر بساط عروسیش با یعقوب رو برپا کنم. و اینطور شد که با شازده صحبت کردم و قرار شد یه جشن خودمونی برای عقد ساره و یعقوب تو عمارت خودمون برپا کنیم تا این دوتا جوونم بتونن به مراد دلشون برسن. روزی که برای صحبت در مورد جشن عقد یعقوب و ساره پیشش رفته بودم، بعد از تموم شدن صحبت هامون ازش تشکر کردم و خواستم از اتاق بیرون برم که صدام زد. مروارید، صبر کن، عرضی داشتم. همینطور که پشت به شازده ایستاده بودم گفتم بفرمایید. شازده اومد مقابلم ایستاد. سعی می‌کردم نگاهمو ازش بدزدم، اما زور زده بود تو چشمم و مانعم می‌شد. لبخندی زد و گفت خواستم ببینم تبعید من بیچاره تموم نشده. بخشش مروارید خانم شامل حال من میشه که به میمنت این جشن فرخنده منم از تبعید برگردم به اتاق خودمون. از لحن شازده خندم گرفته بود و نتونستم خودمو کنترل کنم. خندمو که دید گفت پس تبعید تموم شد، درسته؟ با لحنی مهربون گفتم بله، میتونی تشریف بیارید. جوابمو که دادم خجالت کشیدم و نتونستم بیشتر از اونجا بمونم و سریع از اتاقش زدم بیرون. از همون شب بعد شازده دوباره برگشت پیش من و شبا در آغوش پرمهرش غرق می شدم. دیگه غرق خوشبختی بودم و با خودم فکر می کردم که چه خوب شد شازده رو بخشیدم که دوباره خوشبختی به هم روی بیاره. کنار شازده و بچه هم شاد بودم و کم کم برای مراسم عروسی ساره آماده می شدیم. از همه اعضای خانواده‌ام هم دعوت کردم تا برای عروسی ساره بیان. وقتی که همگی اومدن توی آخر هفته سفره عقد ساره و یعقوب رو برپا کردیم و ساره عزیزم به عقد یعقوب در اومد و رسما شدن زن و شوهر. شازده اون شب شام مفصلی برای مهمونای نچندان زیادمون تدارک دیده بود. مهمونا به جز خانواده من و تعدادی از همسایه‌های عمارت قدیمیمون کسی دیگه ای نبود. چون نه ساره و نه یعقوب بندگان خدا کس و کاری نداشتن که بخواد به جشنشون بیاد و همه کس و کارشون من و شازده بودیم و خانواده من. حالا با ازدواج ساره باری از رو دوش من برداشته بود و احساس سبکی می‌کردم و خوشحال بودم که عزیزترین کس زندگیم، محرم تمام اسرارم، بالاخره سر و سامون گرفته. شازده همون وسط گاهی به دختراش سر میزد و با اینکه سهم الارثشون رو داده بود، اما اگه بازم چیزی میخواستم براشون فراهم میکرد و به قول معروف پدری رو در حقشون تموم کرده بود و کماکان هواشون رو داشت. منم هیچ اعتراضی نداشتم چون بالاخره اونا هم بچه هاش بودن. از طرفیم اونا هیچ وقت یزندی به من وارد نکرده بودن. تنها مشکل اصلی من ماه سلطان بود که دقیقاً ذات و سیرت شبیه به منیرالسلطنه بود و حالا خدا را شکر اون از تهران دور بود و گوش ما هم خواب. 5 سال بعد. دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید.